سلام، به بخش دوم تولید سیمکای گرانیتی خیلی خیلی خوش اومدید. در این بخش میخوام آموزش ژلکس زدن بر روی قالب سیمکای گرانیتی رو بهتون یاد بدم. پس با من همراه باشین تا ادامه ویدیو رو با همدیگه ببینیم. اول از همه شناخت انواع ژلکت ها را یاد بگیریم. ژلکت یک ماده ژل مانند هست که یک لایه ضد لک، ضد خش و آنتی باکتریال رو بر روی سینک های گرانیتی ایجاد میکنه. بیشتر تولید کننده های سینک های گرانیتی از دو برند الکستر و پولیو که محصول کشور ترکیه است رو استفاده میکنند. حالا این ژلکت رو چطوری استفاده میکنیم؟ برای سینک‌های گرانیتی بهتون نشون میدم. اولین مرحله مقدار ژلکت رو داخل سطل دستگاه ژلکت پاش می‌ریزیم. چیزی حدود 100 الی 150 گرم برای هر سینک گرانیتی ژلکت لازم است. بعد برای هر 100 گرم ژلکت چیزی حدود 20 گرم ماده‌ای به نام استارلین اضافه میکنیم. استارلین باعث میشه که ژلکت یکم رقیق‌تر بشه تا راحت‌تر از ناظر ژلکت پاش خارج بشه. بعد از ترکیب این دو مواد با هم نوبت به اضافه کردن خشک‌کن یا اسید پروکساید میرسه. این اسید برای هر 100 گرم چیزی حدود 2 الی 3 گرم در فصل گرم سال، 4 الی 6 گرم در فصل سرد سال به ژلکت اضافه میشه. بعد از ترکیب این سه عنصر یعنی ژلکت، استارلین و اسید، نوبت به اسپری کردن ژلکت بر روی قالب‌ها میرسه. توجه کنید این مقدار اسیدی که اضافه شد به ژلکت به مدت 15 دقیقه فرصت هست تا کامل اسپری بشه، چون بعد از این مدت خشک میشه. تو ویدیو مشتمامی مراحل رو بهتون یاد دادم. اگر از ویدیوی ما خوشتون اومد حتما لایک و کامنت یادتون نره. اگر هم سابسکرایب نکردین ساب کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید. یا حق.